لوبیا سفید شسته و برای 1-2 ساعت اجازه بدید خیس بخوره. سپس لوبیا سفید رو با مقداری آب بپزید تا کاملا پخته بشه. در این خلال مارچوبه ها رو خرد میکنیم. ابتدا 2 سانت ته مارچوبه ها رو که حالت سفت و چوبی داره رو جدا بکنید و دور بریزید و سپس با فاصله 2 سانتی متر مارچوبه ها رو خرد بکنید. بعد از اینکه لوبیاها کاملا پخت از حرارت بردارید و کنار بگذارید. داخل قابلمه روغن ریخته و پیاز رو مقداری تفت بدید. سپس سیر رنده شده رو اضافه کرده و مقداری تفت بدید. سپس مارچوبه های خرد شده رو اضافه کنید. همچنین لوبیا سفید پخته شده رو اضافه کنید. آب سبزیجات رو و یا آب معمولی رو اضافه کرده. به میزان لازم فلفل سیاه اضافه کرده. همچنین به میزان لازم نمک بزنید و اجازه بدید که مواد کاملا پخته بشن با حرارت ملایم. بعد از پخته شدن مواد قابلمه رو از روی حرارت بردارید. با استفاده از دستگاه پوره کن تمام سوپ رو کاملا پوره و یک دست بکنید. دوستان شما میتونید به جای لوبیا سفید خام از لوبیا سفید کنسروی هم استفاده کنید توی این رسیپی. بعد از اینکه سوپ کاملا به صورت پوره در اومد آماده سرو هستش. میتونید با آب لیمو سرو بکنید. همچنین میتونید مقداری خامه هم روی سوپ بدین که خیلی خوشمزه ترش میکنه. فوق‌العاده خوشمزه و لایت هستش، سالم و میتونید تو زمستون از این سوپ لذت ببرین.